به نام ایزد منان اهورامزدای حکیم. من یعقوب تماسبی با کانال حکایت‌های کهن جهانبین در خدمت شما هستم. اینجا تخت جمشید سند و تمدن ایران باستان و متعلق به حکومت هخامنشیان می باشد. مؤسس حکومت هخامنشیان کوروش کبیر بود که از ایزه در خوزستان کنونی شروع به تأسیس حکومت هخامنشیان کرده است. کوروش کبیر در طی 30 سال فرمانروایی در نبرد با سکایی‌ها کشته شده است و پسرش کمبوجیه توانست بر تخت پدر تکیه بزند. کمبوجیه با لشکرکشی به مصر توانست مصر را ضمیمه حکومت ساسانیان و ایران بکند و در نبرد با مغول‌ها کشته شده است. داریوش که یکی از نزدیکان کوروش کبیر بوده است توانست مغول‌ها را شکست دهد و تاج و تخت هخامنشیان را از مغول‌ها پس بگیرد. تخت جمشید یکی از آثار بسیار مهمی هستش که در زمان داریوش تأسیس شده است. دوستان اجازه بدین با کارشناسانی که در حوزه تخت جمشید و راهنما هستند و دارن اطلاعات مفید تاریخی را در اختیار مردم میدن یه مصاحبه داشته باشیم. کاخ آپادانا یا اپدانه که در واقع تالار بارعام بوده، اتاق پذیرایی، مهمانانی که از اقصانقاط مختلف امپراتوری هخامنشی می اومدن در این تالار به حضور پادشاه می رسیدن. در واقع این تالار یک تالار مرکزی هست که 3 تا ایوان به سمت غرب، شمال و شرق داشته. کاخ آپادانا کلا 72 تا ستون داشته که الان 14 تا از ستون‌های اون باقی مونده و ما کلا توی تخت جمشید 2 نوع پایه ستون داریم. یک پایه ستون مکعبی شکل که ساخته داریوش بزرگ هست و یک پایه ستون گرد که ساخته خشایارشا هست پسرش. و همونطور که می‌بینید تالار مرکزی پایه ستون‌ها به صورت مکعب مستقیم هست و این نشون دهنده این هست که توسط داریوش بزرگ ساخته شده، یعنی ساختش آغاز شده. و قسمت ایوان‌ها رو می‌بینید که پایه ستون‌ها به صورت گرد هست و این نشون میده که توسط پسرش خشایارشا تکمیل میشه. تمام اینهایی که دور تا دور کاخ مشاهده میکنید پیبندهای دیوارها هست و همونطور که میبینید قطر دیوارها بسیار زیاد هست و به این دلیل هست که دیوارهای آپادانا دیوارهای باربر بودن، یعنی وزن ستونها علاوه بر اینکه روی سقف بوده روی دیوار هم بوده. و مکعب‌هایی که بر روی دیوارها مشاهده می‌کنید اینها ناودون بودن. آبی که از روی پشت بوم جمع می‌شده توی این ناودون‌ها می‌ریخته و از راه کانال‌های زیرزمینی به خارج از سفره هدایت می‌شدن. و شما در قسمت ایوان شرقی کاخ آپادانا یک سرستون شیر رو می‌بینید. تنها ایوان، تنها کاخی که سرستون شیر داشته کاخ آپادانا هست، اما خب به دلیل حفاظتی حالا مسگرها نتونستن آقا پسر ها بزنن چون شکنندگی داره و باعث میشه که ستون ها ریزش کنه. به همین دلیل بر روی یک پایه ستون گذاشتن که حالا برای بازدید عموم. شناس آلمانی به نام کرفته اینجا حفاری میکرد، اینجا کار میکرد. خیلی اتفاقی متوجه 4 گودال در 4 گوشه تالار آپادانا شد و حد زد که اینجا باید یک چیز با ارزشی بوده باشه که به تاراج رفته. به همین دلیل کاوش های خودش رو آغاز میکنه و در 2 گوشه تالار در این حفره ها چند طلا و نقره پیدا میکنه که داخل یک داده. یه سوال در مورد سیستم فاضلابی که برای اولین بار در زمان داریوش در تمدن‌های در تخت جمشید اجرا شده. در تخت جمشید بقایای فاضلاب پیدا نشده و همه آبراه‌های زیرزمینی بوده برای خروج آبها.
دوستان وارد تالار دیگه میشیم که با یک راهنمای دیگر از تخت جمشید با نظریه‌ای در مورد تالار دیگر بیشتر آشنا بشیم. با ما همراه باشید. نامی بابلی فارسی باستان چیه؟ نوشته شده. اونجا خشایارشا توضیح داده این پارسه رو، این شهر پارسه رو من و پدرم داریوش. پس اینجا چیه؟ شهر پارسه یا کاخ پارسه. ما دیدیم تخت جمشید اون عوام میتونه ستون گفتن، چلمونار گفتن، خیلی چیزا گفتن، ولی پرسپولیسی که گفتن، پرسپولیس همون شهر پارسه هست به گفته این محققان و خود خشایارشا. کدوم یکی از کاخها کامل تموم شده بود؟ چون ناقصش خیلی زیاده. کاخهایی مثل تچر این همش تقریبا تموم شده. چون ناصر پیرا خب کتابش کلا استدلال آورده که قبل از اینکه تکمیل بشه این مجموعه تخریب شده یا بر اساس حمله یا بله. حالا قبل از اینکه تکمیل بشه نگاه یه کاخی ما فقط داریم نیم ساخته هست، اون گوشه آخر خیابان سپاه. اینجا این کاخ میگن منسوب به داریوش سوم، اون نیم ساخته. کاخ‌های دیگه تموم شده. اگه خودشون کاریاشون داره اینا کنید 7 پادشاه اینجا کار کرد، ولی شما کارهایی که میبینید یا داریوشه یا خشایارشا یا اردشیر اول، بقیه چیکار میکردن؟ ترمیم میکردن یا برای خودشون آرامگاه میساختن. شما الان آرامگاه 4 تاش نقش رستمه، 2 تاش اینجا. هر پادشاهی اول برای خود یه آرامگاه میساخت، پس آرامگاه هر پادشاهی برای خود میساخت. این یه دفعه کردن. نه نگاه کنید، کلا دولت هخامنشی دینشون مشخص نیست، اشکانی دینشون مشخص نیست. میدونم، حالا این میخوام بگم کلا با مذاهب مشکلی نداشتن، فقط ملل دولت بودن. آره فقط ساسانیان بودن که زرتشتی بودن و با ادیان دیگه مشکل داشتن. کما اینکه مانی رو خودتون میدونید در دوره نرسی اونا چی حالا دیگه چی میگید بذار جایی؟ ببخشید شما از کدوم شهر ایران تشریف بردید؟ ما از رشت اومدیم. از رشت، شهر زیبای رشت، گیلان. بله. چرا اینجا رو انتخاب کردید شما؟ شیراز به خاطر قدمتش، به خاطر کوروش کبیر، یکی از دلایل اصلیش و بیشترین دلیل هم پسرم بود دیگه. امسال سال بعد کنکوریه، باید بشینه واسه کنکور بخونه. امسال آوردیم عظمت اینجا رو بهش نشون بدیم. چه برداشتی از که به تخت جمشید اومدیم، شیراز اومدیم داشتین شما؟ اینکه ما خیلی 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 سرگذشت بزرگی داشتیم، یه گذشته خیلی قدرتمندی داشتیم. این به منتقل شده. هر دفعه هم که اومدم هی این برام تکرار میشه، برام جذابیت داره که اینو دوباره ببینم. شما شهر زیبای رشت همش مثلا رشت میان، شمال میان، برخلاف همه شما اومدید چیه؟ برای عقیده هستین که اصالت ایران مثلا اینجا جستجو میشه. بله دقیقاً. خیلی خوشحال شدم. سلامت باشید، ممنون ازتون. تشکر. خواهش میکنم. آقا تشکر. درسته؟ یعنی 70-80 در کلن توضیح بدم. وقتی که ما در اینجا هستیم کاخ تچر هست و در واقع کاخی هست که کاخ اختصاصی داریوش بزرگ هست، در بلندترین مکان، در بلندترین ارتفاع مجموعه ساخته شده، چرا که داریوش پادشاه بزرگ میتونسته بر کل مجموعه در واقع احاطه داشته باشه. و اینکه در اینجا که ما 2 تا کاخ اختصاصی داریم در این مجموعه، کاخ اختصاصی داریوش بزرگ و کاخ اختصاصی خشایارشا که همون کاخ هدیشه. اینا ستونها چوبی بوده ولی توی حمله اسکندر همه ستونها سوخته. و اینکه درگاه ها سنگیه ولی خب میبینیم که درگاه ها همه هستن. حالا توی هدیش مقدار تخریب شده ولی اینجا بیشتر
مونده توی درگاه تچر. و این قسمتی رو که ما داریم میبینیم 3 تا کتیبه داریم، کتیبه های ایلامی. این ایلامی پارسی باستان و بابلی که در واقع وسطی پارسی باستان هست. ما 9 تا اگر دقت کنیم 9 تا سرباز این ور داریم، 9 تا سرباز اون ور، روی هم 18 تا سرباز میشه. ولی خب چون در اون زمان هنر پرسپکتیو یا هنر سرخ وجود نداشته، یک نیمه انسان رو این بر در واقع میکشیدن، یه نیمه رو اون بر. در واقع ما اگر دقت کنیم این 2 سرباز یک سرباز هستن، یه نیمتنه این ور، یه نیمتنه این قسمت، یک سرباز حساب میشن. پس در این قسمت ما 9 تا سرباز داشتیم، یعنی 9 تا سرباز بوده که از این قسمت، و بهشون هم میگفتن سربازان آماده باش برای کاخ تچر. و متن کتیبه هم این هست که میگه سپاس خدای را اهورامزدا که زمین را آفرید، که آسمان را آفرید، که مردمان را آفرید، که شادی و خوشبختی را برای ما مردمان آفرید و مرا خشایارشاه کرد، پادشاهی بر پادشاهان دیگر، فرمانروایی بر فرمانروایان دیگر. در رابطه با این هست که در روی کاخ پدر این کتیبه رو خودش نوشته. آیین زرتوش را آوردن ولی خودشون زرتوشی نبودن. چی؟ نه تقریبا اینا میترائیسم بودن در واقع تا حدودی، چون در واقع پدر داریوش دینش میترائیسم بوده. فروهر هست که ما اینجا که میبینیم در واقع نقش یک مرد رو داریم میبینیم، مردی که کلاه بلند پارسی داره، ریش بلند داره و بعد در اون زمان کلاه بلند و ریش بلند نشانگر این بوده که اون مرد در واقع از مقامات عالی رتبه هست. بعد از اون ما میبینیم دست راستش رو بلند کرده، دست راست به نشانه احترام و ستایش هست و حلقه ای رو بر دست داره که این حلقه در واقع نشانگر حلقه پیوند بین زمین و آسمان هست، چرا که در اون زمان پادشاهان مشروعیت پادشاهی خودشون رو از الهه و از اون نیروهای الهی و اون پیوند بین زمین و آسمان میدونستن. بعد از اون ما میبینیم که یک حلقه ای رو دور کمرش داره. این حلقه ای که در واقع دور کمرش هست حلقه ببخشید این 2 تا بال رو میبینید، 2 تا بالی که به سمت بالا هست یعنی عوالمی که در بالا قرار داره. این به اشاره بر اون داره و 2 تا و 3 تا شاهپر داره که این شاهپرها نشان دهنده پندار نیک که گفتار نیک، پندار نیک و کردار نیک بوده که حالا از زرتشت گرفته شده. و بعد از اون حلقه هست که پایین هست، این حلقه زندگی هست که میخواد اشاره کنه به کارما، که هر کار خوبی رو که انجام میدید به خودتون برمیگرده، کار بدم به خودتون برمیگرده. در واقع اون زمان اینا به کارما هم اعتقاد داشتن. پایین که میبینید 2 تا دم میبینیم به سمت پایین، دوباره 3 تا شاهپر که این دوما در واقع میگه که به سمت عوالم پایین رو نشون میده. شاهپرها هم همون در واقع گفتار بد، پندار بد و کردار بد هست که انسان رو به سمت پایین میبره. و بعد اون قسمتی که 2 تا در واقع 2 تا شاهپر به سمت جلو و عقب داره که نمانگر بهشت و جهنمه، که حالا در کتاب شاپور شهبازی گفته شده که به خاطر همین اینا بهشت و جهنم هم قبول داشتن و احتمالاً اینجا میخواستن اینجا رو بکنن آرامگاه آرامشون. حالا البته نظر دوستان این همه ازدحام جمعیت که میبینید همه برای اصالت خود اینجا هستن، همه برای این هستن که بدانند چه پادشاهانی داشتند، چه حکومت‌هایی برای آنها حکومت می‌کرده است و چه دورانی بر ملت ایران گذشته.
همه ستونهایی هستند که از دل کوه برافراشته شدن، همه سنگ بودن.